شعر دستم رو براتون میخونم. از دل و دیده گرامی‌تر هم آیا هست؟ دست. آری، ز دل و دیده گرامی‌تر دست. زین همه گوهر پیدا و نهان در تن و جان، بیگمان دست گرانقدرتر است. هرچه حاصل کنی از دنیا دستاورد است. هرچه اسباب جهان باشد در روی زمین، دست دارد همه را زیر نگین. سلطنت را که شنیده است چه؟ شرف دست همین بس که نوشتن با اوست. خوشترین مایه دلبستگی من با اوست. در فروبسته ترین دشواری، در گرانبارترین نومیدی، بارها بر سر خود بانگ زدم هیچ تر نیست. مخور خون جگر، دست که هست. بیستون را یاد آر، دستهایت را بسپار به کار. کوه را چون پر کاه از سر راهت بردار. و چه نیروی شگفت‌انگیزی است دستهایی که به هم پیوسته است. به یقین هر که به هر جای درآید از پای، دستهایش بسته. دست در دست کسی یعنی پیوند دو جان. دست در دست کسی یعنی پیمان دو عشق. دست در دست کسی داری اگر دانی دست چه سخنها که بیان می کند از دوست به دوست. لحظه‌ای چند که از دست طبیب گرمی مهر به پیشانی بیمار رسد، نوشداروی شفابخشتر از داروست. چون به رقص آیی و سرمست برافشانی دست، پرچم شادی و شوق است که افراشته. لشکر غم خورد از پرچم دست تو شکست. دست گنجینه مهر و هنر است. خواه بر پرده ساز، خواه در گردن دوست، خواه بر چهره نقش، خواه بر دنده چرخ، خواه بر دسته داس، خواه در یاری نابینایی، خواه در ساختن فردایی. آنچه آتش به دلم میزند اینک کردم، سرنوشت بشر است داده با تلخی غمهای دیگر دست به هم. بار این درد و دریغ است که ما تیرهامان به هدف نیک رسیده است، ولی دستهامان نرسیده است.